سلام دوستان، به کانال من خوش آمدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. این پنجمین ویدیو هست که من تهیه میکنم براتون. ویدیو اولمون که اینترو بود و مثلا معرفی خودم بود. ویدیو دوم راجع به ناخدا، بعد راجع به لنگر و ویدیو بعدی راجع به اماکن و جهت‌ها در کشتی بود که اینا پایه های فرهنگ دریایی هستن. در واقع تصمیم گرفتم برای این قسمت شما را با انواع کشتی ها آشنا کنم. خب کشتی ها بزرگترین حضور بشر در دریا رو تامین میکنن. از طریقای دیگه بشر در دریا هست ولی عمده‌اش توسط کشتی هست. کشتی ها دو شاخه اصلی دارن: کشتی های نظامی و کشتی های غیر نظامی. اینا تقریبا دو دنیای مختلف هستن تو دریا. درسته همشون تو دریا هستن، هم مأموریتشون فرق میکنه، هم آدماشون فرق میکنه، هم قیمتاشون فرق میکنه، همه چیشون ما متفاوته. برای این قسمت میخوام براتون کشتی‌های نظامی و انواعش رو توضیح بدم که در نیروهای دریایی استفاده میشن. ما در نیروی دریایی خودمون اینا رو داریم، خیلی از اینا رو داریم و نیروهای نظامی دیگری هم در دریا حضور دارن، مثل گارد ساحلی. گارد ساحلی هم وظیفه‌ش اینه که قسمت‌های نزدیک به ساحل رو کنترل میکنه، ولی کارش جنگ نیست، بیشتر جنبه انضباطی و انتظامی داره. ولی کشتی‌های نظامی برای جنگ طراحی شدن. بزرگترین کشتی‌های نظامی رو در فارسی بهشون میگن نبردناو، در انگلیسی بتل شیپ. بتل یعنی جنگ، بتل شیپ یعنی کشتی جنگی. بتل شیپ ها یا نبردناو ها امروز دیگه تولید نمیشن و اصلا وجود دیگه ندارن. تا چند سال پیش 4 تا از بتل شیپ های یا نبردناوهای آمریکایی هنوز از جنگ جهانی دوم حضور داشتن بودن. اونا هم دیگه بازنشسته شدن و این تمام شد. علت این که این کشتی‌ها رو خیلی بزرگ می‌ساختن، خیلی بزرگ بودن، 80,000 تن 60,000 تن وزن کشتی‌ها بوده. علتش این بوده که در اون زمان موشک اختراع نشده بوده و هر کسی برد گلوله توپش بیشتر بوده برتری داشته. خب برای پرتاب یک گلوله توپ سنگین احتیاج به یک توپ سنگین هست و یک شناور سنگینی که بتونه توش بس بشه. مثلا توپ‌های بزرگترین توپ‌هایی که در جنگ جهانی دوم استفاده شده 18 اینچ بودن، توی کشتی ژاپنی بودن. ولی آمریکایی‌ها مثلا کشتی داشتن که توپ‌های 16 اینچ کالیبرش هست. این قطر دهنش 16 اینچ. حالا فکر کنید چقدر بزرگ میشه. مرمی یا اون گلوله که از این پرتاب می‌شده، من یادم در زمان دانشجویی محاسبه کردیم و 16 اینچ شد 960 کیلوگرم. حالا فکر کنید یا 960 کیلوگرم هم میخواد فاصله 40 کیلومتری پرتاب کنه. فقط عقب نشینی یک لوله توپ این 16 اینچ ها 1200 تن بود. ببینید 1200 تن. حالا 9 تا لوله توپ میخواد با هم شلیک بشه، میشه 10,000 تن عقب نشینی. پس این کشتی باید چقدر بزرگ باشه که بتونه اینو تحمل کنه. علت اینکه کشتی چقدر بزرگ میسازن این بود که بتونن توپای بزرگ روش دست کنن و دورتر بزنن. از زمانی که موشک اختراع شد توپخانه هنوز در دریا وجود داره، اما انقدر برای جنگ اصلی سلاح اصلی نیست. برای این جای نزدیکتره. توپای 8 اینچ 6 اینچ در این حد هست. بزرگترین کشتی پس شد نبردناوها. بعد از نبردناوها کروزرها هستن یا رزمناوها هستن. اونا هم کشتی های جنگی خیلی بزرگی هستن، اما نه به اندازه نبردناوها. طولهاشون نزدیک 150 متر، 160 متر، 180 متر، پرسنل 300 نفر، 400 نفر، 250 نفر، بستگی به اون کشور زمانه داره و بستگی به نیازش. برای مدت زیاد موندن در دریا و در دریا خرابه. اینه که مثلا مونسون اقیانوس هند که مثلا ارتفاع موجا خیلی زیاده، کشتی کوچیک‌تر با اینجا ترک کنن، ولی اینا میتونن بمونن و ماموریتشون در هر وضعیت جوی انجام بدن. پس شد نبردناو و بعد از چی کروزرها یا رزمناوها. بعد از رزمناوها به ناوشکنان میرسیم یا دیسترویر نابود کننده به انگلیسی. دیسترویرها به ناوشکن به واحدی گفته میشه که بتونه در سطح آب، در آسمان و در زیر دریا بجنگه. مثلا با زیرلهی بتونه بجنگه، با شناور سطحی بتونه بجنگه و در هوا با هواپیما بتونه بجنگه.
ناوشکن. اینا سایزشون یکم کوچیک‌تره. سایز بعدی اینا ناوشکن‌های اسکورت هستن که بهشون میگن فریگیت، که اگر ناوشکن‌های البرز، الوند یا نام معروف جماران رو بشناسید، اینا از خانواده ناوشکن اسکورت هستن. علتش چرا اسکورت؟ برای یکی از وظایف نیروهای دریایی اینه که کشتی‌های تجاری در دریا اسکورت کنه، که مثلا اجازه نده که دشمن حمله کنه به اینا، یا مثلا زیر دریا به اینا حمله کنه. به خاطر اینکه بتونه این کار انجام بده نیاز به سرعت خیلی زیاد داره، سرعتش خیلی زیاد بشه، بتونه خودش رو اون نقطه برسونه. برای همین مجبور این مقدار سبکتر ساخته بشه. خیلی از فریگیت ها یا ناوشکنان اسکورت قسمت بالاشون مثلا کل آلومینیومیه، بعضیشون روش توربین گاز نصبه، توربین گاز هواپیما مثل هواپیمای کنکورد روش نصبه، بعد بتونن سرعت بگیرن 35 گره 40 گره دریایی که 1853 متر 2 متر در ساعته 40 گره بره. حالا به نظر شما به نظر کم گرفت، یا 80 کیلومتر در ساعت، خب چیزی نیست در مقایسه با ماشین، بله، اما فکر کنید یه ناوشکن خودش 1300 400 500 تن وزنشه، میخواد 40 گرم بره، ببین چه اینرسی ایجاد میشه. مرحله بعد کربت ها هستن، یا به فارسی گفتن پاسیور، که ما هنوز داریم. ناوهای بایندور، نقدی بایندور از این خانواده هستن. اینا یه سایز کوچکتر هستن، اینا قدرت جنگیدن دارن. از این کوچکتر دیگه میشه ناوچه، یعنی حدود 50 متر طولشون ناوچه ها، حدود 50 متر. ناوچه ها میتونن ناوچه موشک انداز باشن، مثل ناوچه کلاس پیکان که ما هم داریم، یا یه خورده کوچکتر هم وجود داره. از اون کوچکتر میشه ناوچه های توپدار که فقط توپ دارن، روشون موشک ندارن. برای بعضی وقتا رودخونه ها استفاده میشن، جای محدودتر. و از اون کوچکتر میشه قایق یا بوت. ناوچه های توپدار میگن گان بوت، ولی در واقع ناوچه هستن. از اون کوچکتر یعنی حدود 10 متر 12 متر اینا دیگه بوت هستن یا قایق هستن. خود قایق انقدر انواع داره، شاید بالای 70 نوع قایق وجود داره، خودش نیاز به یه بخش مجزا هست که من حتما سعی میکنم رو براتون بیارم و در آینده اینا رو با تصویر و با زیرنویس انگلیسی تقدیم حضور رو خواهیم کرد. متشکرم.